چند ماه پیش که رفته بودم کربلا، یکی از بچه‌ها گفت بیا کفن بخریم، بعد متبرکش میکنیم و من تازه از قبل در اومدم. گفتم نه من میترسم، ولی الان فهمیدم اصلا کفن خریدن ترس نداره. چه ترس؟ خوب باشیم، به نظرم خوب باشیم هیچی تو این دنیا ترس نداره. دل نشکنیم، دل شکوندن گناه کبیره هست، خیلی بد. میدونی داشتم توی قبر فکر میکردم که واسه چه چیزای الکی دارم توی این دنیا میدونم. تش 3 طبقه زیر خاک، تنها، تاریک، نکیر و منکرم هستن. پس خیلی وحشت بیشتر از اون چیزی که فکرشو میکنم. ثواب داره؟ ثواب داشت. مثل من تو آسمون رفتم با هواپیمای شخصی، زیر دریام رفتم غواصی کردم، ولی تجربه زیر خاک رفتن رو نداشت. ترسناک بود. ولی خب احساس میکنم که شاید از امروز زندگیم یه جور دیگه بشه واقعا.